به نام خدای مهربان. سلام، امیدوارم که حالتون عالی باشه. امروز میخوام در مورد هاله زرد رنگ که مربوط میشه به چاکرای سوم یا چاکرای خورشیدی براتون توضیح بدم. خب، ما ویژگی هایی که از یه حاله میبینیم مربوط میشه به خلقیات، رفتارها و کلیتر بخوام بگم انرژی هایی که به اون چاکرا مربوط میشه. خب توی چاکرای سوم ما 3 الی 4 مسئله اصلی و مهم رو داریم که به شدت تعیین کننده هستن توی این چاکرا. خب چی هستن؟ اولیش قدرت شخصیه، دومیش اعتماد به نفس، سومیش عزت نفس، چهارمیش قدرت اراده و انگیزه، و حالا پنجمیش میتونم بگم شور و نشاط درونی و شادی و اینجور مسائل هم تقریبا میتونیم مربوطش بدونیم به این چاکرا. خب ببین، وقتی که حاله چاکرای سوم ما یا حاله زرد رنگ ما سالم باشه، اه، چه نشونه هایی؟ یعنی شما وقتی حاله زرد سالم شفاف با نور کافی، نه بیش از حد، مثلا نورانیانه، حاله با یه نور قشنگ زیبا ملایم که وقتی میبینی حس قشنگی به دست میده، نه یه حس مثلا گرفتگی، یه حس تیرگی. خب این حسش یه چیزه، حالا تیره بودن خود حاله یه چیز دیگه است. خب میدونی چی میگم؟ چون شما افراد مدیوم خب فقط اینجوری نیست به حاله ببیند، شهود هم دارن دیگه، حس هم دارن، و خیلی موقع پیش میاد که شما شاید یه حاله ای رو ببینید که حس درونتون یه چیز دیگه ای رو بگه و پیش میاد. خب ببینید شما حاله زرد رنگ رو وقتی که میبینید معمولا در افراد به خاطر اینکه اکثرا دچار قضاوت ها هستن و اکثرا خودشون رو مقایسه میکنن، دائما دیگران رو خیلی قضاوت میکنن یا در مورد دیگران خیلی نظر میدن. متاسفانه این حاله زرد رنگشون یه سری اختلالات داره، یعنی معمولا ما یه چیز شفاف و یک دست و قوی نمیبینیم ازش. اکثر افراد اینجوری هست، شاید بگم 90%، 98% این ریختی هم. چرا؟ به خاطر اون بحث قضاوت های زیاده. قضاوت کردن خب شامل خیلی موضوعات میشه دوستان، و اینها باعث میشه که حاله اون شکل زیبا و اصیل خودش رو از دست بده. ویژگی حاله ای که ناسالمه اینه که یه لایه خاکستری رنگ یا تیرگی رنگ برخی نقاطش میبینید، یا یه حالت سبز چرک ممکنه ببینید. چرا؟ چون چاکرای بالاییش قلبه و انرژیش سبز رنگه، و حالا به خاطر اون اختلالات یه مقدار یه حالت چرکالود، یه حالت انرژی با رنگ سبز کثیف مثلا میبینی خاطیه حالش، و نباید تعجب کنه دیگه، الان دارم بهت میگم. اینا همه نشون دهنده چند تا چیزه. خب یکی اینکه اون آدم خیلی دنبال تایید بقیه است. از دیدید هر کاری میکنن انگار باید بقیه تاییدشون کنن، یا نشون دهنده غرور اون آدمه. آدمای مغروریه. چرا مغروره؟ خاطر اینکه اعتماد به نفس نداره، خاطر اینکه عزت نفس نداره، یا ممکنه طرف خیلی خودکمبین باشه. چه آدم خود بزرگبین چه آدم خود کمبین، هر دوتاشون دوستان اعتماد به نفس و عزت نفسشون مشکل داره، هیچ فرقی نمیکنه. هر دوتاشون ندارن این قضیه. شاید در ظاهر مثلا تو جامعه فکر کنن آدمی که خیلی مغرور و اینا خیلی مثلا اعتماد به نفس داره، نه، ولی در واقع اون اعتماد به نفس نداره که اینجوریه. وگرنه خیلی سالم و از دیده برابر به بقیه نگاه میکرد. اینجوری میخواد اون اعتماد به نفس نداشته خودش رو به بقیه بقبولونه. خب پس آدمی خود کمبین یا خود بزرگبین و مغرور، اینا جفتشون 100% حالشون سالم نیست. حالا سالم ببینید مثلا یه زرد داره یه ذره رو به طلایی میزنه. خب و من یادم قبلا هم خونده بودم توی یه سری منابع اصلا این چاکرا رو میگفتن مثلا حالش طلایی، در صورتی که حالش طلایی نیست، زرده.
و طلایی که حالا یه رگه هایی از طلایی شاید توی اون زرد شما پیدا کنید، فقط همین. اگر یه همچین چیزی دیدید خیلی وضعیت خوبه، یعنی طرف حالا اون خلقیاتی که حالا بازم بهتون میگم یه وضعیت نرمالیه و خصوصا بحث عزت نفس و اعتماد به نفس و زیر شاخه های اون خیلی تو اون فرد خوبه و فردی قدرت درونی داره. آدمایی هم که شوخ طبع هستن چون از قضاوت رها هستن، اونا هم میبینی مثلا یه خورده وضعیت چاکراشون بهتره. حالا ممکنه تو مسائل دیگه مشکل داشته باشن. و حال وقتی که گفتم ناسالم میشه، شما ممکنه که یک حالت پرش درش ببینید، یعنی مثل حالت چراغی که سوسو میکنه. اینم خوب نیست. خب چون من دیده بودم یکی از سوالات دوستان گفته بود این خوب نیست، نشون دهنده ضعفه، یعنی اینکه جریان انرژی تو اون چاکرا پایدار و روان نیست. متوجهید؟ و ما باید یک جریان پایدار و روان ببینیم از اون چاکرا، یعنی که خودش رو داره پاله نشون میده دیگه. باید جریان قوی باشه، نرم باشه، اینطوری خودش رو نشون میده. اوایل که تمرین میکردم و خب تونستم این حاله رو بهتر ببینم، حس جالبی که شخصا داشتم این بود که من از این حاله حس گرما حس میکردم. خیلی برام عجیب بود، در صورتی که از هیچ حاله دیگه شما همچین حسی رو دریافت نمی‌کنید. یه حس انگار یه حرارت درونی درش داشتیم. و بعد که رفتم تحقیق کردم متوجه شدم که اتفاقا این حاله باعث گرمای درون بدن هم میشه، یعنی انرژی گرمای درون بدن از این حاله تامین میشه. و کسایی که ببخشید از این چاکرا تامین داره میشه، اگه بخوام سریع‌تر بگم، و کسایی که مثلا سرد مزاجن یا بدنشون خیلی سرده معمولا تو این چاکرا هم مشکل دارن. و اینو دوست داشتم حتما بهتون بگم، چون خیلی جا کسایی که سرد مزاج هستن یا بدنشون خیلی سرده احتمالاً تو این چاکرا گیر دارن و باید پاکسازی چاکراش رو انجام بدن. و حالشون رو هم اگر ببینید قطعا حاله درست درمونی نیستش. اینم گفتم بهتون بگم که اگر خیلی سرمایه هستید و بدن سردی دارید احتمالاً از این چاکرا هستش. و احتمالاً این حس رو هم خواهید دید شما هم که وقتی این حاله رو میبینید یه مقدار که حالا عادی تر بشه براتون، کم کم اون حس گرماش رو هم ازش حس میکنید. یعنی وقتی میبینیدش، شانه این که مثلا حس حرارت بدونم، میبینیدش احساس میکنید یه چیز داغیه، احساس میکنید یه چیز گرمیه. توجه اون میشه جز شهوداتون دیگه. هم کار باید با حال بینی تفاوت قائل بشید دوستان. همه چی حال بینی نیست. شما ممکنه از حاله میبینی، ممکنه یه سری چیزای دیگر هم در کنارش ببینی. حالا بهتون میگم تو ویدیو بعد، خیلی نمیخوام حواس فاتی بشه. آره، خود کمبینی پس هست در مورد این چاکرا، غرور هست، قضاوت دیگران هست، تایید گرفتن. خب کسی که خیلی دنبال تایید گرفتنه 100% بقیه رو هم دائما داره قضاوت میکنه. اینا همه مثل یه شبکه هستیم، با هم دیگه مرتبطه. و وقتی این خلقیات از بین میره، این انرژی های منفی از بین میره، ناخودآگاه انرژی مثبت درون شما رشد میکنه و حالتون هم همین‌تر و پاکتر میشه. اگر هم کنار آدمایی باشید که حالشون خوبه، حالا شاید فعلا هم حالا بینیتون فعال نشده باشه، یه حس شادابی، یه حس آرامش و یه حس گرما ممکنه از اون آدم بکنیم. از اون گرمان حرارت ها، یعنی یه حس گرمی درونی از اون فرد حس بکنید. شما رو به خدای بزرگ میسپارم تا جلسه بعد. فعلا خدا نگهدارتون باشه.